کسی که از 3000 سال سیر اندیشه بشر بهره نگیرد تنگ دست به سر میبرد. گوته. انسان در پی یافتن سعادت، رستگاری و نیکی به دالانهای هزار توی تاریخ سرک کشید. در مقطعی عقل خیش را نماد حقیقت و همه چیز پنداشت. در برهه‌ای دیگر تجربه و حس خود را پیمانه راستی و درستی دانست. اما نور حقیقت درخشانتر از این است که در پس این گونه انحرافات فکری خاموش گردد. تبیین جهان، قسمت 8. بطلان روش‌های عقلانی و حسی محض. اشاره‌ای به روش قرآن در رابطه با شناخت و تبیین جهان. بر اساس صحبت‌هایی که کردیم می‌خوایم این نتیجه رو بگیریم که هم روش‌های محضاً عقلانی و هم روش‌های حسی محض اینها باطل هستند. اینها موانع بزرگی در راه رشد آگاهی‌های بشری و معرفت انسان نسبت به خودش و جامعه و جهان ایجاد کردند و باز هم خواهند کرد. اینکه هر کدوم از اینها به طور یک بعدی در یک بخشش مفید بوده یا درسته بوده، بحث ما روی این نیست. بحث ما در مجموعه. در مجموع اگر گردن بگذاریم به این که بیار ببینم، این درسته. جاهایی هستن که آره بیار ببینم، ولی در مجموع به ذهنیت چشم نمیشیم. واقعیت رو میبینیم میگیم نیست. ما تو ذهن خودمون میگیم نیست، در واقع هست. انعکاس این دو شیوه برخورد در فلسفه و در بحثی که ما در پیش داریم، یعنی تبیین جهان که موضوع صحبتمون هست، خود رو مثلا به این ترتیبات، به این شکل‌هایی که الان چند نمونه‌اش رو میگم میتونه نشون بده که از پیش باید به اصطلاح طی بکنیم، وضعیتمون روشن بکنیم که از اینها احتراز کنیم. مثلا یک عده از فلاسفه و متفکرین که در میون اونها فلاسفه کشورهای مسلمون هم بودند، کوشیدند تا از طریق بحث‌های نظری و براهین عقلی فقط توی ذهن بیان جهان رو تفسیر بکنن و تبیین بکنن و هدفدار نشون بدن و خلاصه خدا رو اثبات کنن، غایتی رو اثبات بکنن. محور اصلی کار اینا، یعنی اون جایی که روش فقط وایستادن، بطلان تسلسل. یعنی چون شما پذیرفتین که دور تسلسل باطله، مثل اون مثال جنبنده و جنباننده، رو اونجا تکیه کرده.
برخی از فلاسفه اسکولاستیک برای اثبات وجود خدا به استدلال محرک اول روی می آوردند. آنها استدلال می کردند در جهان ما برخی از پدیده ها و موجودات دارای حرکت هستند. چرخی که می چرخد، یک گاری که مسافتی را طی می کند، آسیابی که به دور محور خود در گردش است. اما هر کدام از این حرکت ها نیروی خود را از یک محرک می گیرند. چرخنده‌ای به چرخ نیرو می دهد تا بچرخد. اسبی گاری را می کشد تا حرکت کرده مسافتی را بپیماید. باد یا آبی که توربین آسیاب را چرخانده تا بتواند به دور محور خود به گردش درآید. پس هر پدیده متحرک نیاز به یک محرک دارد. هر جنبنده در پشت خود جنباننده‌ای دارد. پس همان چرخنده‌ای که چرخ را میچرخاند خود نیز توسط محرکی دیگر به گردش در میآید. آن محرک نیز توسط جنباننده‌ای دیگر نیرو میگیرد. این دست از فلاسفه در ادامه استدلال خود میگویند اگر این روند را پی بگیریم به یک نقطه آغازی میرسیم، به جایی که یک محرک اول هست که همه پدیده ها را حرکت میدهد اما خود حرکت نمی کند. پس یک محرک اول وجود داره که حرکت میده، خودش حرکت نمیکنه. اینم خداست. ما اینطوری به هدفدار بودن جهان نمیرسیم. قبلا گفتم همین که حرکت درونجوش رو مطرح کنیم این استدلال پوچ شده. دوم، استدلال مشهور واجب و ممکن و ممتنع که لابد شنیدیم. عقلگرایان به یک شیوه دیگر تلاش می‌کنند خدا را اثبات کنند. استدلال واجب و ممکن. در جهان مادی ما گذر زمان پدیده ها را دچار پیری، فرسایش، فساد و نابودی می‌کند. انسان‌ها می‌میرند، خانه‌ها خراب می‌شوند، لباس دوخته شده فرسوده و پاره می‌گردد، شیر و میوه فاسد می شوند. در حقیقت این پدیده ها هم می توانند باشند هم می توانند نباشند. پس وجود این پدیده ها ممکن است. پدیده های ممکن الوجود. بر اساس این استدلال آنچه که برخلاف انسان و سایر پدیده ها در چارچوب نگنجد که هم بتواند باشد و هم بتواند نباشد و همیشه هست واجب است. یعنی پدیده‌ای که تنها شامل بودن باشد. فلاسفه‌ای که با استدلال واجب و ممکن در پی اثبات خدا هستند میگویند پدیده‌های ممکن از جمله انسان که هم میتواند باشد و هم میتواند نباشد به آن واجب تکیه داشته و به آن متکی هستند. چرا که ما به این دنیا آمده و می رویم، اما آن وجود واجب همیشه هست. پس آن که نمی رود وجود ما به آن وابسته است. یعنی ممکنات ایجاب می کنند که واجبی باشه. واجب الوجود اونم که خداست. پس از ممکن رسیدیم به واجب، واجبی که اینجا تو این عبارت ها یعنی خدا.
این عیناً استدلال سن توما هست که گفتم بعداً توی افکار اسلامی هم وارد شده یا به هر حال مورد استفاده قرار گرفته. بذارید همینجا بگم نفس استدلال غلط نیست. به اصطلاح ممکنات، به بیان دیگری بگم وجودهای نسبی به اعتبار یک چیز مطلقی میتونن وجود داشته باشن. به ذهنتون نمیخواد اشغال کنه. فرض بکنیم بگیم ماها که میریم و میایم و میمیریم به یک ذات مطلقی، خلاصه نیازی به خدا داریم، اثباتش حالا بمون. نفس استدلال ممکنه غلط نباشه، فقط در چارچوب عقلی. یعنی میشه ترک برداره، میشه توش اما و اگر کرد. برخی دیگر از فیلسوفان عقلگرا و ایدئالیست با استدلال علت و معلول تلاش می‌کنند وجودی به نام خدا را اثبات کنند. در جهان هر پدیده و موضوعی علتی دارد. علت وجود شب و روز چرخش زمین پیرامون محور خود است. پس شب و روز معلول این چرخش است. علت وجود باران بخار آبی است که به صورت توده‌های فشرده ابر در آمده با سرد شدن به صورت مایع پدیدار شده در نمود باران فرو می‌ریزد. پس باران معلول ابری فشرده است. سنگی که به آسمان پرتاب می شود پس از اینکه نیروی پرتاب را از دست داد به سمت زمین کشیده می شود. پس حرکت سنگ به سمت زمین معلول نیروی گرانش است. از طرف دیگر هیچ پدیده‌ای هم نمی‌تواند علت خودش باشد، چرا که اگر علت خودش باشد پس خودش مقدم است. حال هر معلولی علتی دارد. این را هم باید در نظر داشت که سلسله علتها بی نهایت نیست. پس به چیزی خواهیم رسید که خود علت تمامی پدیده‌ها، رخدادها و موضوعات دیگر است. جوهر همین استدلال اینه، مثل استدلال قبلی که این ممکن به اون ممکنه. من فرزند پدر مادرم که اونا خودشون ممکنن فرزند پدر مادرشون، همینطور بریم یک جایی به اصطلاح باید بایستیم به یک واجبی تو کل جهان ها. اینجا هم همینطور سلسله علت ها بی نهایت نیست. پس به یک جایی خواهیم رسید چیزی که علت اون چیزهای دیگه هست، چیزهای دیگه از اونه ولی خودش از چیز دیگری نیست و این خداست. چرخ و فلکی که میچرخد، چرخ دنده‌ای که پیرامون محور خود در گردش است، چرخ یک درشکه که با غلط خوردن درشکه را به جلو میراند. بر پایه نمونه‌هایی این چنین برخی از فیلسوفان عقلگرا تلاش می‌کنند خدا را از میان یک استدلال ایدئالیستی اثبات کنند. نوع دیگه از استدلال، همون که گفتم هر چرخ چرخاننده‌ای دارد، هر شیء صانعی دارد، هر چیزی یک سازنده‌ای دارد، پس جهان نیز صانعی دارد، خدا نام.
باز تأکید میکنم چه بسا جنبه هایی از این استدلالات به ساده سازیاش کار نداشته باشیم، حاوی یک چیزی باشه که ما الان نمیخوام روش بحث بکنیم، ولی مسئله اینه که آیا میتونه به این ترتیب که وارد بحث میشیم محل هیچ گونه شک و ایراد نباشه، به اصطلاح عامیانه مولای درزش نره؟ نه. طرف همیشه میتونه در مقابل چنین استدلالی بگه آقا قیاست غلط، مثالی که میزنی غلط، شما به دلیل تنگ نظری و الگوسازیتون این کار کردید، بد طوری تعمیم میدین هر چیز صانعی دارد خدا هم فلان، هزار یک دلیل دیگه. شما به این دلیل میگین این بلندگو یا این ساعت یا این قلم صانعی داره برای که اینا ساخته شده است. جهان برهوت و نمیدونم دشت و دریا و اینا رو که کسی نساخته، که اینا مصنوعن، اینا طبیعت هست، جای بحث هست. بنابراین آیا بهتر نیست که از خیر این شکل وارد شدن ها بگذاریم، با فرض بر اینکه خیرکی هم فرض کنیم داشته باشه، نیاییم بنامون رو روی استدلالات عقلانی صرف بگذاریم؟ برای اینکه دیدیم هم اینا یک بعدی میبینن، ولو که یک بعد درست ببینن تو تجربه یا توی استدلال ناب درست ببینن، ولی به هر حال در مجموع که ببینیم چه اون حسی ناب چه اون عقلی ناب از ایدالیسم سر در آوردن، از پندارگرایی در سر در آوردن، از توهم سر در آوردن. خیلی خوب، پس اساس اون چیزی هم که میخواد اثبات کنه، حالا خداست یا ناخداست فرق نمیکنه، به هر حال ذهنی خواهد بود، مثل استدلال عقل کل که گفتیم یا استدلالات برکلی که بعداً خواهیم دید. این اول از اینجا شروع میکرد، اسقف انگلیسی مال قرن 18 که هرچی هست خواب و خیاله. اسقف جورج برکلی 1685 تا 1735 میلادی. اسقف برکلی بر این باور بود که هرچه در جهان وجود دارد تصور و خیال است. برای نمونه برکلی می گفت وقتی من دست در جیب خود کرده قلمی بیرون می آورم، اراده کردم که قلم تصور و پدیدار شود. یعنی وجود قلم به خاطر اراده من بود و در حقیقت تنها در تصور جای دارد. اسقف برکلی در دنیای پندار گرایانه یک گام فراتر گذاشت و گفت برخی پدیده ها نیز هستند که وجودشان به خاطر اراده ما نیست. برای نمونه هنگامی که صبح بیدار شده تابش خورشید را از پس پنجره می‌بینیم، ما اراده نکردیم که خورشید تصور و ظاهر شود. از اینجا برکلی به این نتیجه میرسد که پدیده هایی هستند که خارج از تصور و اراده ما ظاهر می شوند. به اینجا میرسه که این تصورات غیر ارادی رو کی آورد جلو ما نشونمون داد؟ خدا. اول بنیاد واقعیات جهان عینی و ملموس رو میزنه، بعد از توش خدا میاره، به در خودش میخوره. یعنی تصوری خواهد بود. این یک سری استدلال ها بود که گفتم که ما رد میکنیم این نحوه بنیاد ریزی و پیریزی رو از شیوه های عقلی صرف. از اون طرف هم باید همونطور تفکرات پوزیتیویستی که صحبتشو کردیم، علم زدگی من، علم ثابت کرده که خدا نیست،
اونایی که اینو میگن. قبلا صحبت کردیم خدا و ناخدا هیچ کدوم موضوع علم نیستن. یعنی گفتیم داریم به اصطلاح طی میکنیم حساب خودمون رو با تمایلات و تفکرات غلطی که ممکنه در پیش ما رو از مسیر درستمون خارج بکنن. همونطور که اون استدلال چرخ و چرخاننده و جنبنده و جنباننده رو گفتیم، نظیر هم هست که توضیحش رو دادیم که اگر چیزی رو نیارید که ایشون ببینند اون چیز وجود نداره. ادعاهایی از این قبیل که بعداً خواهیم دید علم به همه مسائل پاسخ خواهد داد. باید گفت پس شما نمیدونین علم چیه؟ نه، علم به همه مسائل پاسخ نخواهد داد. علم به اون مسائلی که موضوع تجربه باشند و موضوع دیدن و لمس کردن و تحقیق آزمایشگاه برن، به اونها جواب خواهد داد. بعضی از مکاتب رو میبینیم که متاسفانه علیرغم موضعی که میگیرن علیه پوزیتیویسم، خواهیم دید ها باز در یک جای خودشون میفتن تو پوزیتیویسم. پوزیتیویسم الان به عنوان یک گرایش و یک فلسفه ایدئالیستی معرفی شده. ما خواهیم دید ماتریالیست هایی رو که در نقطه‌ای با پوزیتیویست ها همدهن میشن، همزبون میشن. دوازده آوریل 1961 23 فروردین 1340 یوری گاگارین فضانورد اتحاد جماهیر شوروی گام بر فضا گذاشت. این نخستین بار بود که انسان از دیوار جو زمین عبور کرده فضای بیکران را تجربه کرد. رهبر وقت شوروی نیکیتا خروشچوف طی نطقی که از رادیو پخش شد گفت: فضانوردان ما به فضا رفتند و در آنجا هیچ اثری از خدا ندیدند. واقعا چنین خبری رو ایشون داد. خب قرار بود که به فضا که میریم خدایی رو ببینیم. اینکه هزاران سال پیش خدا حتی در جواب موسی گفت که موسی لن ترانی، من دیده شدنی نیستم. یک گرایش و نمونه دیگه. بعضی از روشنفکران مذهبی برای دفاع از نظریات خودشون که به اصطلاح سنگ و مارک علم پشتش باشه، تمایل پیدا میکنن به اینکه از شیوه های حسی و علمی و اینها استفاده بکنن. استفاده از اینها خیلی خوبه، ولی همه قضیه رو این تو نباید محدود کرد. مثلا این که ما بخوایم از روی پیشرفت‌های علمی صرفاً به خدا برسیم، شاید چنین باشه. با استفاده از تئوری نسبیت، محدودیت جهان، بگیم که جهان به اصطلاح مخلوق، خلق شده است. یا با تئوری انبساط گیتی. در مورد آفرینش جهان فرضیات مختلفی هست. اگر بخوام به صورت هندسی، چون زبان ساده‌تری هست اینجا بیان بکنم، اینطوری بعضیا میگن خلقت و آفرینش مثل دو تا خط موازیه. ببینید همو قطع نمی‌کنه، نه ابتدا داره نه انتها، یعنی ازلی. همین جهان مادی که می‌بینید. تئوری انبساط گیتی که قراین بیشتری داله بر تأییدش هست، درست بودنش، میگه که اینطوری نیست دو تا خط موازی، دو تا خط متقاطع، یعنی گیتی هی گسترش پیدا میکنه. میبینید وقتی پس برگردیم به عقب این دو تا خط همو قطع میکنن. پس معلوم میشه جهان محدود، جهان مادی اونطور که میگویند ماتریالیستا نامحدود و ازلی به اصطلاح نیست،
مخلوقه و محدود. خب این قبیل استدلال ها هم همچنان گفتیم ابعادی از واقعیت رو داره، باید روش کار کرد، تحقیق کرد و جنبه های حق و حق طلبانش رو تایید کرد. ولی اگر بخوایم از همینجا بلا فاصله، یعنی کار رو بر این قرار بدیم، بنا رو بر این قرار بدیم که همین پس علم گفت خدا هست، شما میتونید حرفاتون رو دوش علم سوار بکنید، ولی ما نباید بگیم که علم گفت خدا هست یا علم نگفت که خدا هست. میتونیم بگیم به اون سمت اون رو تایید کرد، اون نتیجه گیری فلسفی رو، یا نکرد یا هر چیز دیگری. ولی اینجا بحث بر سر اینه که اگر کسی آمد در این تئوری نسبیت، کما که اومدن خیلی اومدن، یا نمیدونم تئوری انبساط گیتی، اما و اگر کرد، چون و چرا کرد، چرا روزه شکدار بگیریم؟ آیا راه‌های مستقیم‌تر، بی‌اعوجاج‌تر که هیچ کی هم نتونه بگه که آقا فردا معلوم میشه که نه این تئوری غلط بوده اون تئوری درست بوده، شما اینو درست تفسیر نکردین، غلط تفسیر کردین. آکادمیسین ها و اساتید ماتریالیست تئوری نسبیت اینشتین رو ابتدا جلوش ایستادن ولی بعد پذیرفتن، نه با یک تفسیر و تبیینی مثل این که ما میکنیم، نه باز با تفسیر ماتریالیستی. منظور از تمام این بحث‌ها این است که صرف نظر از این که یک نحوه برخورد، یک تئوری قسمت‌های درستی داره که قسمت‌های درستش واقعاً باید تاییدش کرد، حق باید پذیرفت، باید دید آیا در مجموع این روش، این برخورد درسته، ما رو به جایی خواهد رسوند، اون چیزی که در قدم اول میذاره تو دستمون در قدم‌های بعد قد مقابلش ازمون نخواهد گرفت. در دوران سده‌های میانه اروپا دیدگاه اسکولاستیسم بر اندیشه ها حاکم بود، دیدگاهی ایستا که عقل‌گرایی محض یکی از نمودهای بیرونی آن بود. اما با گام گذاشتن انسان در سده 17 میلادی و آغاز دوران رنسانس دیدگاهی نوین پدیدار گشت، دیدگاهی که رو در روی عقل‌گرایی محض و اسکولاستیسم ملاک را تجربه و علم قرار داد، پوزیتیویسم. در آن دوران این دیدگاه جدید در برابر دیدگاه حاکم در سده‌های میانه یعنی عقل‌گرایی و اسکولاستیسم انقلابی بود. دانشمندان و فیلسوفان پوزیتیویست مانند بیکن، لامارک و دکارت در برابر دیدگاه کهنه دوران علم و تجربه گرایی را ملاک قرار دادند، چرا که در دوران قبل اسکولاستیک ها برای پی بردن به اینکه اسب چند دندان دارد ساعتها و روزها بحث‌های عقل گرایانه می‌کردند، اما به خود اجازه نمی‌دادند بروند به طور مادی دندانهای اسب را بشمارند. وقتی بیکن و دکارت و لاک و اینها اومدن صحبت تجربه و تجربه گرایی، همه علوم جدید سرش باز شد. اما به قول این پلانک بعداً وقتی خواستن بگن فقط بیار ببینیم تا قبول کنیم، در قدم‌های بعد عقب انداختن، ضربه زدن. ما میخوایم اینطوری نباشه، میخوایم فقط بعدی و قسمتی از چیز درست رو نگیریم، یک چیزی رو بگیریم که همه جانبه درست باشه و منفعتی رو که در قدم اول میده در قدم بعد یا قدم‌های بعد ده مقابلش رو ازمون نگیره. به عبارت دیگه ما نمیخوایم بزنیم تو سر اون قسمت‌های درست علم و تجربه و اینها یا فلسفه، ما میخوایم
هر کدوم از اینها رو در جای خودشون بنشونیم، توی محدوده خودشون بنشونیم، در جایی که واقعاً باید باشن و قرار بگیرن تا راهگشای حقیقت باشن، تا برای ما خیر داشته باشن. در همین رابطه اجازه بدیم که مختصری هم این روش‌های مختلف رو که دیدیم به روش قرآن اشاره بکنیم، فقط به منظور اشاره تا بعداً وارد بحث اصلی بشیم. از اونجایی که قرآن کتاب راهنمای عمل هست، به قول خودش هدی للمتقین، کتاب هدایت، و در جریان عمل هم لااقل تا اونجایی که به ما به بشر مربوطه نازل شده، یک کتاب مدون نظری و تئوریک نیست و نباید هم باشه که مثلا یک فصل راجع به شناخت داشته باشه، یک فصل راجع به منطق داشته باشه و الی آخر. شیوه های برخوردش رو از خلال آیاتش، موضع‌گیری هاش و حرفاش باید در آورد. مثل این که شما یک کسی که میاد مثلا یک سخنرانی میکنه در یک موضوع سیاسی یا در یک موردی راجع به مسائل روح، طرز تلقی ها و برخوردهاش رو از تو موضع‌گیری هاش در میاریم. برخی از فلاسفه‌ای که دیدگاه‌هایشان بر پایه عقلانیگری یا راسیونالیسم بنا شده، ذهن انسان را دارای مفاهیمی پیش داده یا اپریور می‌دانستند. دکارت و اسپینوزا از این دست فلاسفه بودند. به باور آنها انسان در هنگام تولد داده‌هایی را با خود به این جهان می‌آورد که از پیش در ذهنش حک گردیده است. قرآن برخلاف این دست از فلاسفه عقلگرا حساب خود را از این شیوه های غلط و یک جانبه جدا کرده و آن را رد می کند. اجازه بدیم این آیه ای از سوره نحل بخونم براتون. برخلاف اونها که گفتن که ما یک مفاهیمی رو با خودمون آوردیم تو ذهن اصلا هست، والله آیه 78 سوره نحل است. والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا و جعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشکرون. خدا شما رو از شکم مادرانتون بیرون آورد در حالی که هیچ نمیدونستین و برای شما چشم و گوش و قلب، سمبولی و مرکزی به اصطلاح برای عواطف و جمع‌بندی و ادراکات در فرهنگ قرآن داد، برای اینکه به این وسیله بریم چیزی بدونیم، بفهمیم. لعلکم تشکرون، شاید که شکرگزار بشیم، این کار به اصطلاح مسیر رو که باید طی بکنیم. به این ترتیب تمام معلومات بشر از جهان خارج و از متن تجارب مستقیم و غیر مستقیمش کسب شده و هیچ معلوم یا بدیهی از پیش تو ذهن کسی همزمان با تولد با خودش نیاورده که بر اساس اون بشه به اصطلاح عقل رو به طور مطلق مجردش کرد مثل که اونها میکردن از واقعیت ها. نتیجه این حرف چیه؟ اون احتجاجاتی که دیدیم در مورد برمانیدس و زنون و اینها، اون بحث‌های کلامی و جدلی صرف، اینها باز هم به صراحه و به طور قطع از در قرآن محکومه، بی دلیل، بدون دلیل قاطع و غالب، به قول قرآن سلطان،
دلیل مسلط. یک چیزی رو گفتن و هی فلسفه بافی کردن روش. از سوره مؤمن یکی دو آیه رو میخونم. آیه 35 الذین یجادلون فی آیات الله، جدل میکنند روی آیاتهای خدا، به غیر سلطان آتاه، به غیر بدون اینکه یک سلطانی، یک به اصطلاح دلیل مسلطی، یک چیز تعیین کننده و برنده‌ای داشته باشند. کبر مقتا عند الله، این بزرگ خصومت و کینه‌توزی و خشمی است که برانگیخته میشه در نزد خدا. و عند الذین آمنوا، نزد کسانی که واقعا ایمان دارن. کذالک یطبع الله علی کل قلب متکبر جبار، اینطوری خدا مهر میکنه قلب‌ها و فهم‌های هر برتری جوی سلطه طلب. صحبت کردیم که اون فلسفه بافی اون چنینی از چه جاهایی، از چه ریشه‌های سرمایه‌دارانه یا سودپرستارانه اجتماعی ناشی میشه. در همین سوره آیه 56 ان الذين یجادلون فی آیات الله بغیر سلطان آتاهم، باز نظیر همون، ان فی صدورهم الا کبر ما هم ببالغی فاستعذ بالله انه هو السمیع البصیر. کسانی که اینطوری مجادله میکنن بدون چنان دلایلی، بدون چنان سلطان و دلیل مسلط و رهبری کننده ای، همان اینه که در سینه هاشون جز کبر، جز نخوت، جز عدم تطابقشون با اون دنیای واقعی، پربها دادن به اون چیزی که خودشون میگن نیست. و اینا ما هم به بالغی درکش هم نمی کنن. پس فاستعذ بالله، از این نحوه برخوردها، از این تمایلات پناه ببر به خدا، خودت رو از اونها پاک کن. انه هو السمیع البصیر، که خدا سمیع و بصیر هست. بر این مبناست که قرآن در اثبات بسیاری از مسائل غیر محسوس که از کادر شناخت علمی خارجه، به هیچ وجه، مثلا فرض کن برای اثبات خدا، سراغ بحث‌های کلامی و استدلالات عقلی و به خلاف روش فلاسفه‌ای که ازشون نام بردیم و دیدیم نمیره. و اگر هم به نام اسلام در جای ارائه شده این شکلی برخوردها، طبیعی گفتیم تحت جاذبه و تأثیر فرهنگ هلنی بود. مثلا اگر مقایسه بکنین نحوه استدلال مثلا قیامت رو قرآن چطوری استدلال میکنه، اگر اسکولاستیکان بخوان مثلا به دنیای بعد از مرگ برسن، چه حرفا میزنن، چه استدلال ها میکنن. از همجا میخوایم نتیجه بگیریم که متاسفانه طی قرنها در این کشورهای مسلمان چه کج‌فهمی هایی نسبت به اسلام صورت گرفته و چه بلاهایی به اون وارد شده. حال اینکه وقتی به خود قرآن مراجعه بکنیم میبینیم که نقطه شروع اتفاقا از خود دنیا و عالم واقعی و عینی است که خواهیم دید در قسم‌ها، در نامگذاری حتی سوره ها، در استدلال ها خواهیم دید که چقدر تفاوت داره با همه اون شیوه های انحرافی که ما را از حقیقت دور میکرد، که دفعه آینده ادامه خواهیم داد. متشکرم.